بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. انجینیر صاحب گرامی، احوال شما بخیر. ما امیدوار هستم که صحتمند و به سلامت بوده باشین. به ادامه سلسله دروس مضمون کلکولاس یک، در لکچر امروزی خود من میپردازم به قسمت باقی مانده یا بخش دوم معکوس توابع یا هم لوگاریتم ها. در ابتدا شما در ختم لکچر امروزی یاد میگیرین توابع لوگاریتمی که شما توابع لوگاریتمی که به عنوان معکوس توابع نمایی مطرح میکنین و این مورد مطالعه قرار میدین، میخوانینش، یاد میگیرین که توابع لوگاریتمی راستی چی است، به چند نوع است، چگونه گراف شما ترسیم میتونیم. علاوه بر از اون شما میپردازیم به بحث معکوس توابع مثلثاتی و یاد میگیریم که چگونه معکوس توابع مثلثاتی را قیمتایشان را به دست بیاریم. به هر صورت ما بحث خودم آغاز میکنم از بحث لوگاریتمیک فانکشن ها یا توابع لوگاریتمی. ما لوگاریتم ها را میشناسیم از گذشته ها، از درس های گذشته خود ما لوگاریتم میفهمیم، خود لوگاریتم. شما اعداد به اشکال مختلف ارائه کرده میدونین، مثلا یک عدد دو یا فرزند در نظر میگیرین چار، یه هم یک عدده، ببخشین بسیار زیاد، چار هم یک عدده، فرزند 3.5 هم یک عدده، فرزند 2/5 هم یک عدده. اینا اشکال مختلف از ارائه اعداده. یک نوع ارائه از اعداد به شکل طاقته، فرزند شما داشته باشین 2/3، حاصل از این رو نشته میکنین 8 واحد. خیلی اینی طاقت یک شکل ارائه از اعداده. اینمی طاقت ها را شما با استفاده از لوگاریتم ها هم ارائه کرده میتونین. چه رقم میگین؟ میگین هرگاه لوگاریتم زیر در نظر بگیرین، میگین لوگ 8 به قاعده 2 به قاعده 2 مساوی میشه به 3. همیشه حاصل یک لوگاریتم عبارت از توان طاقت، طاقت ما می باشه. خیلی لوگاریتم یک عملیه است، یک عملیه است به خاطر نمایش اعداد، خصوصا اعداد که به شکل طاقت هستند. فرضاً شما می داشته باشید به اشکال مختلف 5/2 مساوی به 25. شکل دیگه از ارائه مایی است که میرون نشته کده میتونم لوگاریتم 25 به قاعده 5 مساوی به 2. این خیلی برای فعلا هرگاه از ما پرسان شده که لوگاریتم چیست، من میگم لوگاریتم در حقیقت یک عملیه است، عملیه است که طاقت ها را به شکل دیگه نمایش میده. وقتی ما میگیم لوگاریتمیک فانکشن ها، وقتی ما مطرح میکنیم یعنی متحول مستقل، هرگاه در یک حادثه متحول مستقل ما یا یعنی اکس ما و متحول وابسته ما یعنی وای ما توسط لوگاریتم با یک دیگر ارتباط پیدا بکنن. شما این را نشته کنین که فرضاً با عنوان مثال میگم وای مساویس به لوگ اکس به قاعده 3. خیبر فعلا ما وقت توابع لوگاریتمیک میگیم یعنی هرگاه متحول مستقل ما و متحول وابسته ما هر دوی ازی توسط عملی لوگاریتم ارتباط با همدیگر پیدا بکنم. خب توابع ما خیلی شناختیم، خیلی توابع لوگاریتمی است. چرا توابع لوگاریتمی میگم؟ به خاطر که عملی لوگاریتم موجود است، متحول مستقل و متحول وابسته توسط لوگاریتم ارتباط داره. توابع لوگاریتمی را شناختم. حالا من چه میگم؟ من میگم توابع لوگاریتمی معکوس توابع اکسپوننشیاله. فرضاً شما داشته باشین وای مساویس به عنوان مثال ما در نظر میگیرم وای مساویس به 3/x، این یک توابع است. این توابع اکسپوننشیاله، اکسپوننشیال فانکشن ما در نظر میگیرم، توابع اکسپوننشیال میگم، فانکشن میگم. هرگاه از ما خواسته شود که اینمی تابع را معکوس شود دست بیار، حال ای اصل تابع ماست، ای اف ماست، ای اف اکس ماست، از ما خواسته میشه که معکوس از این را بدست بیارم، معکوس از این تابع را بدست بیارم. معکوس از این گویا نامعلوم بوده باشه، به خاطر بدست آوردن معکوس از این وای مساویس به 3/x، به خاطر بدست آوردن معکوس قسمه که در گذشته گفته بودیم اولین کار ما اکس و وای با هم دیگر تبدیل میکنیم. اینجا عوض وای ما اکس نشته میکنم، اینجا عوض اکس وای نشته میکنم، اکس مساویس به 3/9. اولین کار ما می بود. کار دومی ما، کار اول جا به جا، یعنی تبدیل جاهای اکس و وای،
یعنی هر جا که وای داشتیم ایکس ایواز ایکس وای. کار دومی پیدا کردن قیمت وای. قیمت وای باید ما محاسبه بکنیم، به خاطر از اینکه ما قیمت وای محاسبه کرده باشیم اطراف ازیر لوگ میگیرم، لوگاریتم که قاعدهش سیز. خیلی شما وقتی که لوگ بگیرین میشه این کار دومی ما بوده باشه، ایکس به قاعده سی مساویس به لوگ. اینجا داریم سی به نمای وای، سی به نمای وای به قاعده سی. هرگاه انتی لوگارت ما توان داشته باشه من حیث ضریب مطرح میشه، شما نشته کده میتونین لوگ اکس به قاعده سی مساویس به اینی توان ضریب جور میشه، لوگ سی به قاعده سی یک میشه که ما او را باز نشته نمی کنیم. خیلی در حقیقت اینی تابع ما تابع معکوسه، این اصل تابع ما بود، اینی وای مساوی به سی به نمای اکس اصل تابع بود، یعنی فانکشن اصلی ما بود، و اینی تابی رو وقتی که ما در نظر میگیریم لوگ اکس به قاعده سی، این در حقیقت تابی معکوس ماست، این در حقیقت اف انورس ماست، اف انورس اکس. اگر ما تحلیل گرافیکی بکنیم، ما شما گراف تابی وای مساوی به سی به نمای اکس یاد داریم، نظر به این ما شما میتونیم که گراف از این هم به دست بیاریم، گراف از این تابع را هم به دست بیاریم. بیاین کار بکنیم. ما یک مستوی کارتیزنی رو در نظر میگیرم، آتو یک مستوی کارتیزنی در نظر میگیرم. شما هم تو پیش خود تصور بکنید اینی مستوی کارتیزنی رو ما در نظر میگیرم. برای فعلا شما تمام تصور بکنین که یک تابع داریم، این تا مستوی کارتیزنی رو ما در نظر میگیرم به اینجا. خب میخوایم گراف شر رسم بکنم. قدم اول، قدم اول اصل تابع را ما گراف شر رسم میکنم. اولین تابع ما وای مساویس به سی به نمای ایکس، یک تابع اکسپوننشیال از نقطه، از این نقطه مگذره، از نقطه صفر و یک مگذره، از نقطه صفر و یک عبور میکنه. شما هر گراف از این در نظر بگیرین، اتیا گراف دیگه تقریبا اتیا گراف داره، این گراف سی به نمای ایکس وای مساویس به سی به نمای ایکس. در قدم دومی ما میخوایم گراف تابع وای مساوی به لوگ ایکس به قاعده سی را رسم بکنم، لوگ اکس به قاعده سی. شما میفهمین که اینی تابع ما و اینی تابع ما معکوس هم دیگر هستند. ارگو این هر دو معکوس هم دیگر باشند یا انورس فانکشن بوده باشه، گرافشان نظر به خط وای مساوی به اکس متناظره، نظر به خط وای مساوی به اکس متناظره، وای نظر به اینی خط متناظر هستند. یعنی چی؟ اینی گراف نظر به اینی یک دوران می ات یک دور میکنه، ای از نقطه صفر یک گذشته، اینجا از نقطه یک و صفر تیر میشن، سرچپه میشه، یعنی جاهای اکس و وای تبدیل میشن. اینجا در با جاهای اکس و وای شما تبدیلش اینی اکس بوده باشه، وای اینجا تبدیل میشه، یک گراف تقریبا مشابه به این گراف می داشته باشین، ات یک گراف می داشته باشه، ات یک چیزه ما به شکل تخمینی رسم میکنم، ات یک گراف می داشته باشین، ات یک گراف ما این را کم دقیق تر رسم بکنم، ات یک چیز، ات یک چیز. خیلی گراف تا نظر به اینه، نظر به اینی خط وای مساوی به ایکس دوران میکنه، اینی گراف که بعد اسمه گراف لوگ ایکس به قاعده سی است. خیلی شما برای فعلا یاد گرفتین که گراف توابع لوگاریتمی را به چه شکل رسم بکنین. حالا من نمونه ای چند دانه نمونه ای رسم میکنم، چند دانه تابع را به شکل نمونه ای رسم میکنم، شما هم در نظر بگیرین پیشتان. اینجا ما میخوایم رسم بکنم گراف توابع توابع لوگاریتمی رو دیگه عالی یاد گرفتین. شما یاد گرفتین که هرگاه توابع لوگاریتمی برتون داده شد گراف از او را به چه شکل رسم بکنین. من اینجا در نظر میگیرمشان. خاصیت توابع لوگاریتمی است که از نقطه یک و صفر عبور، همیشه از نقطه یک و صفر، از نقطه یک و نقطه صفر اینا عبور میکنن. من میام چند تا گراف به شکل نمونه ای رسم میکنم. میگن حساب با گرامی اینی گراف اول ما بوده باشه، گراف اول ما بوده باشه، مرگا رسم بکنم آت یک شکل، شما هم تصور بکنید. یک کمی ما دقیق تر رسم بکنم آت یک چیزه، اینی شما تصور بکنید که گراف تابع لوگ اکس به قاعده، همون تصور بکنید این گراف وای مساوی به لوگ اکس به قاعده دو بوده باشه. حالا مرگ خواسته باشم گراف تابع وای مساوی به لوگ اکس به قاعده 5 رسم بکنم. هرگاه قاعده ما بلند میره، اینجا به محور اکس نزدیک میشه، اینجا هم به محور وای نزدیک شده میره. این محور محور اکس است، این محور محور وای. خاصیتشان به می شکله. گراف لوگ اکس به قاعده 5 رو در نظر بگیرم، لوگ اکس به قاعده 5 ما دیگه تقریبا ات یک شکل داره. ات یک شکل از این عبور میکنه. ات یک چیزه. شما ایره به شکل دقیق تر در نظر بگیرین.
آتک چیز میشه، آتک چیزه. اینی میشه لوگ، ما دیگه تخمینی رسم میکنم، x با قاعده پایین، y مساوی با لوگ x با قاعده پایین. قسمت بعدی شرگو در نظر بگیرم، فرضاً لوگ x با قاعده در مرگو در نظر بگیرم، بیشتر نزدیک میشه با خط اینجا، با خط y مس با خط x نزدیک میشه، اینجا هم با خط به این شکل اتو نزدیک میشه، به محور y ما نزدیک تر شده به آتک چیزه. آتکس اینی در حقیقت گراف لوگ x با قاعده ده بوده باشه، تابع y مساوی با لوگ x با قاعده نه. بعد از این ما شما هم تابع لوگاریتمی رو شناختیم، فهمیدیم که تابع لوگاریتمی در حقیقت معکوس تابع تابع اکسپوننشیال ما هستن. بین مثال های کتاب دانه دانه به دانه در نظر میگیرم، در بخش تابع لوگاریتمی هستیم ما شما، تابع لوگاریتمی رو داریم کار میکنیم. من میام کار میکنم، ای درس هایی که ما شما در لکچر قبلی کار کرده بودیم، تمام از این قسمت ها را ای اگزمپل پنجم هم کار کرده بودیم، بحث لوگاریتمیک فنکشن ها هستک. علاوه بر از ای شما این قوانین لوگاریتم ها دارین، اگر لوگاریتم در حالت ضرب باشه به جمع تبدیل میشه، تقسیم به تفریق تبدیل میشه، به می شکل در نظر گرفتین. ای اگزمپلش شما تان لطفا خودتان کار بکنین، ای بحث های مکتبتان است، اگزمپلش شما کار خودتان بوده باشه. یک چیزی که من فراموش نکنم اینجا نشال بای گرامی، وقتی شما لوگاریتم مطرح میکنین، وقت شما فرزند در نظر میگیرون وای مساوی به لوگ اکس به قاعده اما هر چیز فرزن این لوگ اکس به قاعده بی، اینی بی ما این عدد سا وای ما تابع اکس هم. وای ما تابع اکس هم. اینی بی ما هر عدد میتونه که باشه، هر عدد میتونه دو ده بی سی چل هر عدد. ما دو حالت خاص از این در نظر میگیرم، یک حالت خاصی است که شما وقتی در نظر میگیرین در یک حالت هرگاه این همین قاعده ما عدد ده بوده باشه، لوگ وای مساوی و لوگ اکس به قاعده ده، وای مساوی است به لوگ اکس به قاعده یک حالت. حالت دومی وقتی که من در نظر میگیرم وای مساوی است به لوگ اکس به قاعده 2.7182 بوده باشه، یا این عدد شما به نام عدد ای یاد کرده بودین، لوگ اکس به قاعده ای ما یاد میکنم، لوگ اکس به قاعده ای. این لوگاریتم به نام کامن لوگاریتم یاد میکنیم، یا لوگاریتم های اعشاری یاد میکنیم، لوگاریتم های اعشاری ایره به نام لوگاریتم های طبیعی یاد میکنیم. با طبیعی این اعشاری چرا بگیم؟ به خاطر که از اشار اشار در میگه، یعنی از ده گرفته شده قاعدهش ده بوده باشه. این لوگاریتم های ما لوگاریتم طبیعی یا نچرال لوگاریتم ما یاد میکنیم. معمولا این یک قسمت از ایره، این قسمت که عدد ای دا، این قسمت از ای، این قسمت از ایره، این قسمت شه معمولا با الن یاد میکنه. این قسمت شه ما میگم الن اکس یاد میکنم، الن اکس. انجینر سبای گرامی یک چیز من فراموش نکنم که بعدن شما به خاطر ساده سازی مغلق ترین لمت ها، مغلق ترین مشتقات، وقتی شما از الن استفاده میکنید از لوگاریتم های طبیعی، یک تابع بسیار مغلق تبدیل میشه به یک تابع بسیار زیاد ساده. بر صورت نچرال لوگاریتم ها رو شناختیم، اگزمپل هفتم هم خودتان کار بکنین، هشتم هم خودتان کار بکنین، نهم هم خودتان کار بکنین، مثال های ساده ساده از خودتان کار بکنین، درس های مکتبتان است، و اگزمپل دهم هم خودتان کار بکنین. من میپردازم به حل اگزمپل 11 امتون، من میره کار میکنم اگزمپل 11 امتون، ما اگزمپل 11 را در نظر میگیرم. بر من یک تابعی داده شده، از من خواسته شده که تابعی را گراف شرسم بکنم، وای مساویس به اینجا ما در نظر میگیرم، یک تابعی بر من داده شده، تابع وای مساوی اینی تابع بر من داده شده، از من خواسته شده که اینی تابع را گراف شرسم بکنم، وای مساوی به ln x منفی 2. من میام راحت تابع خود در نظر میگیرم، به ترتیب به ترسیم تابع خود میپردازم، وای مساوی به ln x منفی 2 منفی 1. اولین کار را که من انجام میتم تشخیص تابع استاندارد، به خاطر ترسیم گراف ها اولین کار ما تشخیص تابع استاندارد، تابع استاندارد ما یا اف اکس ما، تابع استاندارد ما ln x. گراف از ایره آنن رسم میکنیم به شکل تخمینی، گراف تابع استاندارد ما را به شکل تخمینی رسم میکنیم. من میام رسمش میکنم، هرگاه من ایره رسم بکنم تابع ln x ما، تابع ln x دیگه ما به شکل تخمینی میفهمیم. ln x خاصیتش ایست قاعدش 2.7182 همیشه از این نقطه 1 و 0 میگذره، این خاصیتشه. شما وقتی رو در نظر میگیرین آت یک این تابع رو وقتی در نظر میگیرین آت تو به شکل تخمینی وقتی رسم میکنین آت یک چیزه آت یک اینی تابع ln x تان است، y مساویس به ln x، y مساویس به ln x.
من میام در نظر یکم به شکل به خاطر ازی که یکم دقیق تر بی از این طرف ما آغازش میکنم. اتاکی اینی وای مساوی به ال ان ایکس، وای یا اف ایکس مساوی به ال ان ایکس، اف ایکس مساوی به ال ان ایکس. قدم بعدی ما میبینیم که اینجا ایکس ما منفی یک عدد شده، هرگاه ایکس منفی یک عدد شده باشه شما گراف اف ایکس هم میفهمین، اف ایکس مساوی به اف ایکس این گراف هم میفهمین. شما ایره یاد دارین که اف ایکس تان مساوی است به ال ان ایکس، ایره یاد دارین، این گراف یاده. من میام امیر کاپی میکنم اینجا، اینجا در نظرش میگیرم، امیر ما کاپی میکنم. آت یک چیزه شما برای فعلا هم تو بپذیرین پیشتون، اینجا ما کاپی میکنم، اینجا پیستش میکنم دوباره به شکل. خب ما امیر پس صرف نظر میکنم ازی، دوباره اینجا کاپیش میکنم. اینجا میره در نظر گرفتم، این قسمت از زیر باز حذفش میکنم که به ما به درد نمیخوره، این قسمت از زیر به ما به درد نمیخوره حذفش میکنم، این قسمت از زیر ما حذف میکنم ال ان ایکس. خب ما انجینیر صاحب گرامی میفهمم که گراف ال ان ایکس یاد گرفتم، گراف ال ان ایکس یاد گرفتم. ما شما چی میگیم؟ هرگاه ایکس ما منفی یک عدد شود، هرگاه اکس ما منفی یک عدد شد، منفی دو، منفی دو، گراف ما به اندازه عدد به طرف راست حرکت میکنه، میه به طرف راست. اینی گراف ما به اندازه دو واحد، فعلا اینی در نقطه یک، در نقطه یک دو واحد پیش میه، اینی ما اینی نقطه و این ما میره یک کم دیگه طولانی تر در نظر میگیرم، اینی را یک کم دیگه تصور بکنید که اینی خطان طولانی باشه، اینی محور محور اکس، این محور محور و، اینی نقطه هم نمه، اینی نقطه نقطه دو بوده باشه، اینی نقطه هم نقطه سه. اینی گراف را که اینجا در نظر گرفتیم این مه شفت میشه، اینجا در سایبا این مه شفت میشه، مه به اینجا حرکت بکنه، مه به اینجا، اینی در یک نقطه نو، مه در یک نقطه جدید خود اتخاذ میکنه. یک چیز متوجه باشین که هر گراف، اینی گراف از خود مجانب داره، مجانب ازی برای فعلا این محور اکس بوده باشه، محور وای بوده باشه. یک چیز فراموش نکنید انجینیر صاحبای گرامی که شما محورات نام میدین، محورات نام میدین پیش خود تصور بکنید. اینی فرضاً ما وقت در نظر میگیرم این محور محور اکس است، محور محور وای است، برای فعلا ما میگم این محور وای یک نام دیگهش اکس مساوی به صفر است. هرگاه از ما پرسان شد که اکس مساوی به یک رسم بکنم، در نقطه یک یک دانه خط به شکل عمودی رسم میکنم، اکس مساوی به یک، اکس مساوی به دو، در اینجا یک دانه خط به شکل عمودی رسم میکنم. به هر صورت شما اینجا وقت دقت میکنین برای فعلا به اینی، برای اینی تابع مجانب ازی خط اکس مساوی به صفر است. گفتم تمام وقت منفی دو میشه، تمام نقاط از این به اندازه دو واحد به این طرف شفت میشه. خی اینی خود از اینی نقطه در ابتدا در اینی جا موقعیت داشت، یک و صفر آل آمد، در نقطه سه و صفر دو واحد شفت شد. علاوه بر از اینی خط ما مجانبش پیشتر اکس مساوی به صفر بود، آل مجانب از این در این نقطه دیگه همه دو واحد شفت میشه، در ابتدا در اکس مساوی به صفر بود، آل در اکس مساوی به دو می باشه. مرگ و مجانب از این در نظر بگیرم، اینی چی یک کمی طرفتر انتقالش میتم که اینی انتقالش میتم. خب مجانب از حال دیگه در اکس مساوی به دوز به خاطر که دو واحد شفت میشه، اینی هم مجانب تابع ماست، مجانب تابع. یک قسمت رسم کردیم، قسمت بعدی بعد از اون متوجه میشم که خود تابع ما، تابع ما منفی یک عدد شده. خیلی من اینی گراف وقتی که در نظر میگیرم اف اکس منفی دوره، من یاد دارم گرافش برای فعلا اف اکس منفی دو، من یاد دارم گراف اف اکس منفی دوره مساویس به الن اکس منفی دو، گراف از ایره من یاد دارم. ارگا اینی گراف ماست، من این گراف وقتی کاپی شده نظر میگیرم، اینجا من کاپی شده نظر میگیرم، من به اینجا، من اینجا وزش میکنم. خب بین امیر به خاطر تسهیل فهم، من امیر دوباره رسم میکنم اینجا گراف تابی ما رو رسم میکنم اینجا پیش خود ما، اینی گراف تابی ما بوده باشه.
خب گراف تابع ما در از نقطه 3 و 0 عبور کرده بود، از نقطه 3 و 0 عبور کرد، از این نقطه 3 و 0 عبور کرده بود، مجانب این نقطه نقطه 3 و 0 ما بوده باشه، یک مجانب داشت، در نقطه 2 یک مجانب داشت، در x مساوی به 2، در x مساوی به 2 تابع ما یک دانه مجانب داشت، در x مساوی به 2 یک دانه تابع ما اینی مجانب ما بوده باشه، x مساوی به 2. به هر صورت گراف خود ما میایم اینجا در نظر می، اینی گراف ما بود، گراف ما اینجا ما میایم وزش میکنم پیش خود، اینی گراف ماست، اینی گراف تابعی ماست، گراف تابعی اف اکس منفی دو مساویز به الان اکس منفی دو. هرگاه تابعی ما منفی یک عدد میشه، هر زمانی که تابعی منفی یک عدد میشه، گراف ما به اندازه عدد به طرف پایین. چه معنا؟ اینی فعلا در اینی نقطه است، یک واحد پایین میه، یک واحد به پایین می اینجا می، فعلا در نقطه 3 و 0 است، حالا می در یک نقطه جدید در نقطه 3 و منفی 1 می، یک واحد به طرف پایین شفت میشه. خیلی من میره یک واحد به طرف پایین شفتش میکنم، می هم اینجا اینجا می رو بشه. خیلی در حقیقت گراف تابعی اف اکس منفی 2 مساوی به الن اکس منفی 2 منفی 1 هم. از ما شما خواسته شده بود که گراف تابعی وای مساوی به الن اکس منفی 2 منفی 1 بدست بیارم، ما بدست آوردم. در این جدول که بر شما داده شده انجینیر صاحب گرامی، من روی جدول یک تبصری کوتاه میکنم، یک تبصری کوتاه روی جدول میکنم، خیر و خلاص میریم باز به بحث انورس تریگونومتریک فانکشن ها میریم. انجینیر صاحب گرامی، در جدول ما شما وقتی دقت بکنیم، این جدول یک باریکی رو بر ما شما ذکر کرده. اینجا ما شما چند چیز داریم، یکی متحول مستقل داریم که قیمت های اکس بوده باشه، دوم تابع داریم، یک تابع ما وای یک، دیگه تابع ما وای دو، دیگه تابع ما وای سه. شما چند چیز متوجه باشین؟ جمله اولی که من ذکر میکنم، جمله اول هرگاه قیمت های اکس متوجه باشیم، یک دو شده، پنج شده، ده، پانزده، بیست، متزایده یا انکریزنگ، متزایده، قیمتاش در حالت افزایش زیاد شده میره. اینی می اکس، اینی تابع ماست، الن اکس ماست، الن اکس ما. وقتی ما اینی تابع را میبینیم، تابع و یک یا الن اکس را میبینیم، میبینیم این هم متزایده. وقتی شما یعنی الن اکس، الن یک، الن دو، الن پنج، الن ده، این قیمت در حقیقت چیست؟ این قیمت در حقیقت الن ده است. شما اینی ده را که در اینجا دارین الن شده نظر گرفتین، شما وقتی الن ده را در نظر بگیرین 2.31 میشه، بر صورت الن 50.39 میشه، الن 104.6. ما میبینیم که تابع وای یک ما هم متزایده، زیاد شده میره، قیمت های زیاد شده میره. خب تابع دوم وقتی که ما در نظر میگیریم، جذر اکس وقتی ما متوجه میشیم، در قدم سیومی جذر اکس وقتی ما متوجه میشیم، وای دوی ما، ای در قد الن اکس بود، ای در قد جذر اکس هم یه متزایده. شما جذر یک میگیریم، جذر دو میگیریم، جذر پنج میگیریم، جذر ده میگیریم، جذر پنجا، جذر صد، جذر پنجصد، جذر یک هزار، میبینیم که یه متزایده. اما این قسمت تابع بعدی رو وقتی که ما شما در نظر میگیریم، ln x بر جذر x در قسمت چهارمی وقتی ما دقت میکنیم، تابع یک مقدار متزایده، یعنی حاصل تقسیم هر دوی از این 0 تقسیم 1، 0.69 تقسیم 1.41، 1.6 هر دو تقسیم میشن، حاصلش اینجا نوشته میشه، هر دو تقسیم میشن حاصلشان اینجا نوشته میشه 0.7. ما متوجه میشیم که تابع یک جایی متزایده، اما دوباره با پس این پس متناقض شده میره، 0.55، 0.46، 0.28 دوباره متناقصه. هرگاه به طور کلی از ما خواسته شو که این وای سی ما چه نوع یک تابع است، ما میگیم وای سی یا الن اکس بر جذر اکس ما در حقیقت این تابع متناقصه، کم شده میره. ولی اینجا ما یک باریکی داریم انجینر صاحب، یک جمله رو باید متوجه باشیم، تابع وای یک و تابع وای دو هر دویش متزاید بود، ولی یک تفاوت وجود داره، تفاوتشون چیز این زیاد شده میره، ولی زیاد کم کم زیاد شده میره. سعی کنین 0.0 0.69 1.61 کم کم زیاد شده میره، در نهایت به 11.5 میرسن. اما تابع جذر اکس ما متزاید است، ولی زود زود زیاد شده میره، دهی rapidly increasing، زوزو زیاد شده میره، با سرعت زیاد میشه، 1.41، 2.24، 3.16، 7.6، ای به 11.5 میره، ای به 316 میرسه، این متزایده، میگیم با سرعت متزایده.
با سرعت متزایده، میگیم آهسته متزاید، یعنی کم کم زیاد شده میره. شما هرگاه گراف از هر دو تابیرم ببینین، وقتی گراف از اینا رو ببینین، اونجا متوجه میشین که راستی ای گپ درست بوده. من گراف من در نظر میگیرم اینجا، شما هرگاه گراف هر دو تابیر در نظر بگیرین، من اینی گراف مکمل میام اونجا در نظر میگیرم، من میام اینجا در نظر میگیرم. راستی میگه از روی گراف ما شما تثبیت کرده میتونیم، در گراف ما متوجه میشه که راستی میگه درست بود. شما رو دقت بکنین، الن اکس ما زیاد میشه متزایده، ولی کم کم زیاد شده میره. میبینین آهسته آهسته زیاد شده میره، اینجا کمه. شما رو دقت بکنین، من اینی گراف میام اینجا در نظر میگه اینی گراف، شما میبینین اینجا کمه، یک آهسته آهسته زیاد شده میره، آهسته آهسته زیاد شده، کم کم زیاد شده میره. اما وقتی ما جذر اکس میبینیم، یک دفعه زیاد میشه. شما رو دقت بکنید، مقدار تزاید جذر اکس ما، قیمت های جذر اکس ما بزرگتره یا بیشتره نظر به قیمت های الن اکس ما. به مخاطر جذر اکس ما میگیم زود زود زیاد میشه، الن اکس ما میگیم که آهسته آهسته زیاد میشه. بحث توابع لوگاریتمیک به اینجا نقطه پایان میگذاریم. بحث بعدی ما انورس تریگونومتریک فانکشن هاست. ما میگیم انورس تریگونومتریک فانکشن ها یا توابع معکوس مثلثاتی، میگیم انورس تریگونومتریک فانکشن، میگیم فانکشنز میگیم، یا توابع معکوس مثلثاتی. اینجینر صاحبای گرامی، ما شما از گذشته ها یک چیز میفهمیم به نام نسبت های مثلثاتی. ما چند چیز داریم، از پیشتان اشتباه نشه اینجینر صاحبا، ما یک نسبت های مثلثاتی داریم، نسبت های مثلثاتی از درس های مکتبتان شما میفهمین. نسبت های مثلثاتی معمولا شما میداشته باشین، به طور مثال به عنوان مثال ساین 30 درجه یک نسبت مثلثاتی است. فرضاً شما می داشته باشین کوساین 45 درجه یا هر حالت دیگری که شما تصور میکنین، یا فرضاً شما می داشته باشین تانجنت 60 درجه. تمام از حالت ها رو در نظر گرفتین. نسبت های مثلثاتی خاصیتشان چیست اینجینر صاحب؟ معمولاً بر شما زاویه داده میشه، زاویه داده میشه، حاصلش یک عدده. نسبت های مثلثاتی حاصلش همیشه یک عدده. خب ساین 30 درجه میگیم چنده؟ 1/2. کوساین 45 درجه چند است؟ جذر 2/2 ما میگیم، جذر 2/2 میگیم، جذر 2/2. تانجنت 60 درجه میگیم چند است؟ جذر 3/1 ما میگیم، جذر 3/1. خب خیلی، ما شما نسبت های مثلثاتی رو شناختیم. زاویه داده میشه، عدد خواسته میشه، عدد نامعلوم، عدد نامعلوم. جمله بعدی نسبت های معکوس مثلثاتی میگیم، نسبت های معکوس مثلثاتی داریم، معکوس مثلثاتی. هر زمانی که ما نسبت های معکوس مثلثاتی میگیم، بر ما عدد داده میشه. ما چی میگیم؟ اتو مطرح میکنم، میگیم کدام زاویه است، کدام زاویه است که ساینش 1/2. عدد داده میشه، میگیم کدام زاویه است، کدام زاویه است که کوساینش جذر 2/2. ما میگم کدام زاویه است که تانجنتش جذر 3 است. اینی منفی 1 میگم کدام زاویه است که تانجنتش جذر 3 است. در حقیقت بر ما عدد داده میشه، عدد از ما زاویه خواسته میشه. زاویش 30 درجه میگم، زاویه 30 درجه ای خاصیت داره، زاویه 45 درجه ای خاصیت داره، زاویه 60 درجه ای خاصیت داره. اینجینر صاحبای گرامی، نسبت های معکوس مثلثاتی خاصیتشان چیست که همیشه عدد داده میشه، زاویه خواسته میشه. ها همیشه نسبت های ایر شما در گذشته ها میشه منفی 1 بگوین، میشه آرک ساین بگوین، آرک ساین، اینجا بگوین آرک کوساین، اینجا آرک کوساین جذر 2/2، آرک کوساین جذر 2/2 میگین. بر صورت همیشه نسبت های معکوس مثلثاتی حاصلش یک زاویه است. چه نوع زاویه است حاصلش؟ حاصلش عبارت از زاویه است که ارگاه ساینش بگیرین، ارگاه ساینش بگیرین، مساوی به داخل نسبت میشه، مساوی به 1/2. این ایره من حیث یک اصل بپذیرین، حاصل از یک زاویه است، این یک زاویه است. این زاویه را ارگاه کوساینش در نظر بگیرین، کوساین 45 درجه مساوی به داخل نسبت، ایره من حیث یک اصل کلی پیش خودتان فرض بکنین. با عنوان مثال، با عنوان مثال من مثال در نظر میگیم، یک اگزامپل در نظر میگیرم. من چه میگم؟ من میگم که ساین انورس 1/5 چیست؟
حاصلش مصیبه چیز. هر زمان که برمی گپ زده میشه ما عاجل میفهمم. وقتی دیدم که این نسبت های معکوس مثلثاتی است، ساین انورس یک بر پاین، وقتی امیر ما دیدم اتومات ما میگم همیشه حاصل از یک زاویه است. چه نوع زاویه است؟ زاویه است که ارگا ساین ازیر در نظر بگیرین ساینشه مساوی به داخل نسبت میشه، مساوی به یک بر پاین میشه. به این اگزمپل دوازدهم کتاب تان در نظر اگزمپل دوازدهم کتاب تان در نظر بگیرم. در اگزمپل دوازدهم کتاب تان بر ما چند چیز داده شده، از ما خواسته شده که حاصل از او را بررسی بکنم. در اگزمپل دوازدهم کتاب تان از ما خواسته شده که این چند چیز محاسبه بکنم. من اینجا اگزمپل ها را به سادگی در نظر میگیرم، حاصل از اینا را میخوایم بررسی بکنم. حاصل از یارا از ما ساین انورس یک بر دو ایر وقت ما شما کار کردیم، خوشبختانه که در جریان کارهای خود فقط اینی مثال هم میم کار بکنم. ما از ما خواسته شده که تانجنت آرک ساین یا ساین انورس یک مانا میده. ساین انورس یک بر سه اتیک چیزی. خب همیشه از ما خواسته شده که حاصل از این به دست بیارم. به خاطر به دست آوردن حاصل از این من میگم تانجنت ساین انورس یک بر سه. دانه به دانه کار میکنیم انجینر سایبا، مرحله به مرحله کار میکنیم. هیچ نیاز نیست که برخطا شیم. من میگم مساویس قسمت داخلی از این من میبینم ساده میسازم قسمت داخلش. من میگم این نسبت های معکوس مثلثاتی است، ساین انورس یک بر سه. من میفهم که نسبت های معکوس مثلثاتی همیشه حاصلش یک زاویه است، تیتاس. حاصلش زاویه است. کدام زاویه است؟ زاویه است که ارگا ساین از این در نظر بگیرین، ارگا ساینش در نظر بگیرین، ساینش در نظر بگیرین، مساوی به داخل نسبت میشه، مساوی به یک بر سه میشه، مساوی به اینی قسمت میشه. خب خیلی شما این ساله ساخته میتونین یک کمی شما نشته کرده میتونین که این مساویز به تانجنت ایواز اینی ساین انورس یک بر سه نشته کرده میتونین تیتا، به خاطر که عین مانا را داره. ایواز ساین انورس یک بر سه من نشته کردم تیتا. خب آل ارگا شما خواسته باشین قیمت تانجنت تیتا رو نشته کنین، در اون صورت این نسبت که دارین این نسبت در روی مثلث قائم الزاویه نمایش میدین. شما میفهمین انجینر صاحبا که این نسبت های مثلثاتی در حقیقت یک در داخل مثلث قائم الزاویه برای شما یک در داخل مثلث قائم الزاویه شما این رو بررسی میکنین. حتی یک مثلث قائم الزاویه دارین، یک مثلث قائم الزاویه ده این مثلث به شکل تخمینی در نظر میگیرین. ده این مثلث قائم الزاویه یک زاویه است به نام تیتا. شما ساین میفهمین، ساین خاصیتش چیست؟ ضلع مقابل بر وتر. خیلی ضلع مقابل از یک است، وترش سه. شما با استفاده از قضیه فیثاغورس اینی را اینی ضلع را پیدا کرده میتونین. شما این ضلع ارگ را پیدا بکنین، حاصلش جذر هشت میشه. شما با استفاده از قضیه فیثاغورس این را پیدا کردم، این را خودتان پیدا میکنین. ما باز تکرار میکنم، به رنگ متفاوت میگیرم. به خاطر به دست آوردن تانجنت تیتا اینی نسبت مثلثاتی را در این مثلث قائم الزاویه نمایش میدین. یک مثلث قائم الزاویه دارین، یک زاویش تیتاس به شکل تخمینی در نظر میگیرین. این ضلع مقابلش یک، ضلع وترش سه. شما ضلع مجاور را به دست میارین به اندازه جذر هشت. این حال با استفاده از اینی مثلث شما تانجنت چیز ضلع مقابل بر مجاور یک بر جذر هشت. اگر بخواین بیشتر از این ساده بسازین میتونین ساده بسازین. خیلی حاصل تانجنت ساین انورس یک بر سه رو به دست آوردم که عبارت از یک بر جذر هشت واحده. میرم اگزمپل دیگه کتاب تام در نظر میگیرم. در اگزمپل 13 اون باز برام یک نسبت داده شده، از من خواسته شده که حاصل از این بعد یک افاده مثلثاتی برام داده شده، از من خواسته شده که معکوس از این بعد بیارم. بازم تمام مهارت هایی که فعلا به دست آوردیم اینو میره دانه به دانه تطبیق میکنم. خب ما وقت در نظر میگیرم اینی نسبت از من خواسته شده، من میگم کوساین تانجنت انورس x میگم. به خاطر به دست آوردن حاصل از این همیشه از داخل آغاز میکنیم. اینی تانجنت انورس x هست. تانجنت انورس x حاصل از این همیشه ما میفهمم که یک زاویه است. حاصل از این یک زاویه است، چرا نسبت های معکوس مثلثاتی همیشه حاصلش یک زاویه تیتاست. کدام تیتاست؟ تیتایی که ارگا تانجنت از این در نظر بگیرین تانجنتشه مساوی به داخل نسبت میشه، مساوی میشه به داخل نسبت ما x مساوی به x میشه. خیلی ایر منو شکر میتونم کوساین ایواز تانجنت انورس x تیتا
به خاطر که اصلش تیتاز دیگه، اینی مساوی به تیتاز، مساوی به یک زاویه است، مساوی به یک زاویه است. به هر صورت میره نشته کردم، آل هرگاه خواسته باشم کوساین تیتا را قیمت شه به دست بیارم، در او صورت اینی نسبت را که من اینجا به دست آوردیم اینی من نمایش میدم، در یک مثلث قائم الزاویه نمایش میدم. شما مثلث های قائم الزاویه را می فهمین؟ اینی مثلث قائم الزاویه است، یک زاویه است به نام تیتا. تانجنت چیز ضلع مقابل بر مجاور، ضلع مقابل ما اکس، مجاور ما یکه. با استفاده از قضیه فیثاغورس وتر بد فکرتان باشه پیشتر میخواد مجاور اینی زل با استفاده از قضیه فیثاغورس ضلع مجاور به دست می آوردین. اینجا با قضیه فیثاغورس به یادتان هست دیگه، در هر مثلث قائم الزاویه اینی زل A باشه B باشه C، حاصل جمع مربعات اضلاع قائم مساویس به مربع وتر. از این قضیه دیگه استفاده کرده میری. شما وقتی که اینی را به دست بیارین، اینی وترتان در حقیقت جذر یک جمع اکس مربع میشه. به هر صورت اناله اینی مثلث قائم الزاویه است، کوساین تیتا رو وقتی به دست میارین میگین کوساین تیتا ضلع مجاور بر وتر یک بر جذر یک جمع اکس مربع. به هر صورت انجینر صاحبای گرامی، تا به فعلا میفهمین، تا به فعلا شما یاد گرفتین که ما توابع معکوس مثلثاتی داریم. چه معنا؟ ما یک توابع مثلثاتی داریم وای مساوی به ساین اکس، اینا توابع مثلثاتی است. وای مساوی به کوساین اکس، اینا توابع مثلثاتی هستند. کوساین اکس وای مساوی به تانجنت، به این شکل شما در نظر میگیرین وای مساوی به تانجنت اکس، اینا توابع مثلثاتی هستند. تریگونومتریک فانکشن ها هستند، توابع مثلثاتی، توابع مثلثاتی. حالا مرگ خواسته باشم معکوس از اینا را به دست بیارم، به خاطر به دست آوردن معکوس عین جمله را که در گذشته استفاده کردم جای x و y تبدیل میکنم، عوض y x نوشتم میکنم، عوض x y نوشتم میکنم، x مساویس به ساین y، این معکوس شده به دست آوردم. ولی شما اینه میره به یک شکل دیگه هم ارائه کرد، این معکوسش است، ولی اینه به یک شکل دیگه هم ارائه کرده میتونین، نوشته کرده میتونین که y مساویس به ساین انورس x. اینجا هم عین کار انجام میدین، معکوس چه وقت بعد اسمل x مساویس به کوساین y. اشتباه نکنه، اینی اصل تابع است، این هم تابع معکوسه، توابع معکوسه، توابع معکوس مثلثاتی است. خب اینی رو به یک شکل دیگه می راه کرده میتونید نشته میتونید که y مساویس به کوساین انورس x کوساین. اینجا هم عین کار انجام میدیم، میگیم که x مساویس به تانجنت y، یا هم نشته کرده میتونین که y مساویس به تانجنت انورس x به شکل در نظر میگیرین. در حقیقت این دقیقا چیز است که من اینجا برای شما در این بالا توضیح دادم، در بخش اعداد یا در بخش قسمت ها، در بخش اعداد ثابت شما داشتین ساین c مساوی به یک بر دو، برعکس چی میگین ساین انورس از این مساوی به این داخل از این میشه. دقیقا مثلا شما داشته باشین، خب متوجه باشین جمله را که از پیشتان اشتباه نشه، نگوین که کارو استاد از کجا انجام داد. شما داشتین که ساین سی مساوی به یک بر دو، برعکسش چی گفتین؟ ساین انورس از این، ساین انورس از این مساوی به داخل نسبت مساوی به سی. حالا شما تصور بکنین برعکس، اینی اکس ها شما وقتی که در نظر میگیرین، تصور بکنین که اینی اکس باشه، اینی وای باشه، حتی چیز داشته باشین، ساین وای مساوی به اکس، ساین وای مساوی به اکس داشته باشین، اکس. حالا برعکس دیر وقت در نظر میگیرین، میگین ساین انورس اکس مساوی به داخل نسبت مساوی به دقیقا چیزی را که من اینجا در نظر گرفتیم، وای مساوی به ساین انورس اکس، وای مساوی به ساین انورس اکس. به هر صورت اینی بحث مقدماتی که من براتون کردم، اگر شما این میره خوب به خوبی یاد گرفته باشین، مفهومش رو درک کرده باشین، هر نوع حالت از این شما تحلیل کرده میتونید. برای فعلا تابع مثلثاتی ساین اکس معکوسش ساین انورس اکس، کوساین اکس معکوسش کوساین انورس اکس، تانجنت اکس معکوسش تانجنت انورس اکس. حالا من میام یک تحلیل گرافیکی میکنم به خاطر به دست آوردن توابع معکوس مثلثاتی، یک تحلیل گرافیکی من میکنم. انجینیر صاحب گرامی بین در نظر بگیریم یک تحلیل گرافیکی انجام بدیم به خاطر به دست آوردن توابع معکوس مثلثاتی. من میام امیا در نظر میگیرم توابع معکوس مثلثاتی رو بررسی. خب به خاطر تحلیل گرافیکی بین در نظر بگیریم، ما در قدم اول
در قدم اول تابی وای مساوی به ساین اکس در نظر میگیریم. تابی وای مساوی به ساین اکس. بین تحلیل گرافیکی انجام بدیم. ما گراف تابی ساین در نظر میگیریم. این گراف تابی ساین ما بوده باشه. گراف تابی ساین ما به ما داده شده. میخوایم معکوس از این ما به دست بیارم. معکوس از این تابی را ما میخوایم که به دست بیارم. اینجا ما در نظر میگیریم. تابی ساین اکس ما در نظر میگیریم. تابی ساین اکس ما در نظر میگیریم. ما کمی کوچکتر میکنم. خب به هر صورت تابع ساین اکس هم دارم، تابع ساین اکس هم دارم به شکل. خب ما گراف از در نظر میگیرم، این محور محور اکس ما بوده باشه، این محور محور وای ما بوده باشه. ساین اکس گراف شما شما اینجا نسایی با میفهمیم که اتیا گراف داره، اتیا گراف به این شکل که ای طرف ادامه داره، به این شکل دیگه ای طرف ادامه، اما تو ادامه داره دیگه، ای هم تو ادامه داره. خب برای فعلا شما وقتی در نظر می این نقطه نقطه صفر، این نقطه اینی ما دو پایه، اینی موقعیت ما، اینی موقعیت ما پایه، اینی موقعیت پای بردوس، مثبت پای بردوس. من میره دقیق تر کمی واضح تر نشتهش میکنم، مثبت پای بردوس، اینی ما مثبت پای بردوس، اینی هم منفی پای بردوس. اما تو دیگه ادامه داره. بر من ایسا نکس داده شده، از من خواسته شده که معکوس زیر بدس بیارم. ما یک جمله میگم، ما میگم این تابع اصلا معکوس نداره برای فعلا. چون دومین ازی رو شما رو در نظر بگیرین، دومین ازی از من فیلایتانوی تا با مثبت لایتانوی است. برای دومین من فیلایتانوی تا با مثبت لایتانوی معکوس اصلا نداره، معکوس نداره. چرا من میگم معکوس نداره؟ به خاطر که تابع یک به یک نیست. شما وقتی خط افقی رسم میکنین در چندین نقطه قطع میکنه، تابع یک به یک نیست. خیمه چی میگیم؟ برای فعلا میگیم این اصلا معکوس نداره، ولی با محدود کردن دومین ازی. معمولا دومین ازی را از منفی پای بردو تا با مثبت پای بردو، یا شما به شکل اختیاری با محدود کردن دوم از دومین ازی از اینی موقعیت تا به اینی موقعیت، این دیگه قسمت های زیر مکمل حذف میکنیم، قسمت های دیگه زیر ما شما کار نداریم. اینی قسمت های بین منفی پای بردو مثبت پای بردو دومین محدود میکنیم. اینی قسمت ها گراف از زیر پاک میکنیم، به درد ما نمیخوره، به خاطر از اینکه دهی محدوده تابع ما اصلا معکوس نداره، تابع ما شما اصلا معکوس نداره. ببخشید که من زیادی پاک کردم، این تا به منفی پای بردو، تا به منفی پای بردو اجازه دارم، از منفی پای بردو تا به مثبت پای بردو را مد نظر میگیرم. باشه که اشتباه شد، من ایره باید این قسمتش پاک کنم، از منفی پای بردو تا به مثبت پای بردو این قسمت شما پاک میکنم. این قسمت شما پاک میکنم، از منفی پای بردو تا و مثبت پای بردو، از منفی پای بردو تا و مثبت پای بردو ما محدود میکنیم. اینی منطقیشه، در اینی محدوده ما ای را محدود میسازیم به شکل. قسمت های زیر ما کار ندارم، قسمت هایش ما کار ندارم، فقط از بند منفی پای بردو تا با مثبت پای بردو. خب اینی دیما در اینی محدود ما ایره دومین ما ایره معکوس شبه دست آورده میتانیم. چرا ما میگم معکوس شبه دست آورده میتانیم؟ به خاطر کتابه ما در اینی محدود یک به یک در اینی محدود این معکوس داره. خب به خاطر از اینکه گراف تابع معکوس از ایره به دست بیارم، گراف تا ای ساین اکس ها. اگر خواسته باشم ساین انورس اکس گراف شده رسم بکنم، این نظر به خط وای مساوی به اکس ای متناظر هستن، نظر به خط وای مساوی به اکس اینا متناظر هستن با یک دیگر. خیلی من اینی گراف ها، نظر به خط وای مساوی اینی گراف ها دوران میتونه تو وقتی دوران میکنی شما دقیقا اتیا گراف ها دستان میه، اینی را می طرف دور میکنه، شما یک گراف تقریبا ات یک شکل می داشته باشین. خیلی شما هرگاه گراف تابع ساین انورس اکس به دست بیارین، ساین انورس اکس تان گرافش تقریبا مشابه به اینی شکل. من می گراف شده نظر می گیرم، ساین انورس اکس گراف تابع ساین انورس اکس ما را به شکل واضح تر اینجا من هرگاه رسم بکنم، ات یک چیز من در نظر می گیرم.
آتا چیزه ساین اینی محور محور اکس ما بوده باشه، این محور محور وای ما بوده باشه، ساین و اینی گراف گراف ساین انورس اکس ماست، اینی گراف را که به دست آوردیم ساین انورس اکس ماست. مرگ رسم بکنم تقریبا آتا یک شکل داره، آتا یک شکل داره، اینی گراف ساین انورس اکس ماست، وای مساوی به ساین انورس اکس. خیلی در حقیقت ما به شکل گرافیکی تحلیل کردم، بر تابع ساین معکوسش ما به دست آوردم، بر تابع ساین ما معکوسش به دست آوردم. حالا من میپردازم معکوس تابع کوساین، من یک تحلیل کوتاه میکنم، بعد از او باز تانجنتش خودتان کار بکنین. قسمت دومی وای مساوی به کوساین اکس بر ما داده شده، از ما خواسته میشه که معکوس از ایره به دست بیارم یا گراف کوساین انورس اکس ما محاسبه کنم. از ما خواسته میشه که گراف کوساین انورس اکس به دست بیارم. خب گراف کوساین اکس ما میفهمم، بیایم رسم بکنیم گرافش. اینجا ما گرافش رسم میکنم، گراف کوساین اکس ما رسم میکنم، اصل تابع ما را، اصل تابع ما را گرافش ما رسم میکنم. کوساین اکس ما میفهمم، ما شما انجینیر صاحب میفهمیم که کوساین اکس گرافش به این شکله. به این نظر بگیریم گراف کوساین اکس ما، اصل کوساین اکس وقتی ما گراف شده رسم میکنم از نقطه یک شروع میشه، از نقطه یک شروع میشه، اتو یک گراف داره، اتو یک گراف داره. شما وقتی ایره در نظر میگیرین اتو یک گراف تقریبا مشابه به این گراف داره. امیر ما کمی واضح تر و خوبشتر رسم بکنم، اتو یک گراف داره، اتو ادامه داره. شما اگر دقت بکنید این نقطه نقطه صفر ماست، این نقطه ما نقطه پایه، این نقطه ما نقطه پای دو پایه، ده اینی محدوده، اینی جا دو پایه. برای فعلا ما میگیم این تابع ما معکوس نداره، کوس وای مساوی به کوساین اکس، ما میگم در دومی ارگا دومی نزی از منفی لایتانوی تا به مثبت لایتانوی بوده باشه، یا اصلا معکوس نداره، معکوس ندارد. چرا ما میگم معکوس نداره؟ به خاطر که اینی تاب کوساین اکس در اینی دومین یک به یک نیست. شما رو به خط افقی رسم بکنین در چندین نقطه قطع میکنن، میبین که در دو نقطه قطع کرد. خیلی تابی ما فعلا معکوس نداره. چطور معکوس پیدا میکنه؟ ما دومینش محدود میسازیم، اینی دومین بین صفر و بین پای در نظر میگیم، این قسمت های دیگه حذف میکنیم، در یک محدوده معین ما میگیم این معکوس داره، در یک محدوده اینی خیلی ما قسمت شب پاک میکنیم، این به درد ما نمیخوره، تا به پای در اینی محدوده، خیلی در اینی محدوده تابع ما دارای معکوس میباشه. حالا می معکوس چه رسم میکنیم؟ به خاطر بدست اینی نقطه را شما رو در نظر بگیرین، اینی نقطه تان اصلا نقطه پای و صفره، این محور محور اکس، این محور محور وای، نظر به خط وای، این وای مساوی به کوساین اکس، کوس اینی گراف، به خاطر به دست آوردن گراف کوساین انورس اکس، نظر به خط وای مساوی به اکس، اینو باید شما رفلکت بکنین، باید این دور بکنه نظر به اینی خط، به خاطر از اینکه دور بکنم، شما وقتی رو دور میگین در حقیقت اکس تان به جای وای میه، وای تان به جای اکس میه، یک گراف شما وقت در نظر می نمود به شکل تخمینی ارگو ما شما ایره در نظر بگیریم، یک گراف مشابه به این رسم میشه. ما گراف رسم میکنم اینجا به شکل تخمینی، گراف ما رسم میکنم. شما یک باریکی رو متوجه باشین، اینجا در سایبا یک باریکی رو متوجه باشین که اینی نقطه، اینی نقطه، نقطه یک و صفره، اینی نقطه تا نقطه یک و صفره، ببخشین صفر و یکه، به خاطر که اکسش صفره وایش یکه، صفر و یکه، صفر و یکه، اینی نقطه و اینی نقطه تا نقطه پای و صفره. هر زمانی که شما معکوس میسازین اینی تبدیل میشه، شما اینی نقطه صفر یک از به یک و صفر میره، به یک و صفر یعنی اکس تان یک میشه، وای تان صفر میشه، این نقطه تان میه به اینجا، این نقطه دوم تانه که اینی پای و صفره به صفر و پای تبدیل میشه، یعنی اکس تان شما هر زمانی که رو در نظر میگیرین برای فعل ما یک اشتباهی که در اینجا کردم، این نقطه صفر پایه ولی اینی نقطه را که شما در نظر میگیرین منفی یک و پایه، اینی نقطه تان، اینی نقطه، نقطه منفی یک یعنی اکسش پایه، وایش منفی یک، یعنی گراف را که ما باز تکرار میکنم تابع وای مساوی به کوساین اکس در دومین بین صفر و پای محدود میسازیم، اینی نقطه، اینی موقعیت پای و صفره، اینی نقطه انجام های گراف صفر و یک و پای و منفی یک، این تبدیل میشه، تبدیل میشه به این معنا که اینی صفر و یک
به یک و صفر میه تبدیل شد. اینی پای و منفی یک به منفی یک و پای به خاطر که تبدیل میشه. تصور بکنید منفی یک و پایتان اینی نقطه بوده باشه، منفی یک و پای. شما وقتی گراف در نظر میگیرین به صورت تقریبی، وقتی که در نظر معمولا به شکل تخمینی رسم میکنین، ات یک گراف ممکن که ات یک گراف بوده باشه، ات یک گراف. این دقیقا گراف است که شما اینی گراف نظر به خط وای مساوی به ایکس دوران داده باشین. شما بحث تانجنت ایکس خودتان باز کار بکنین، به همی اگزمپل 13 ما کار کردم براتون. آرزوی موفقیت بر شما دارم. امیدوار هستم که از این ویدیو لکچرها نهایت استفاده را برده باشین. موفق بمانین.